سلام، خیلی خوش اومدید به این دوره آموزشی. من بهنام رجوی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه‌ها، در جلسه گذشته ما موضوع نحوه بررسی اشتباهات رو بررسی کردیم. من براتون انواع اشتباهاتی که یه حسابدار میتونه در سازمان انجام بده رو در ابعاد مختلف تقسیم بندی کردم. در مورد هر کدومش براتون یه مثالم زدم تا یکم ذهنیتی براتون ایجاد بشه که خب این من اگه بخوام اشتباه کنم تو کجا میتونم اشتباه کنم، اشتباهاتم چه مواردی میتونه باشه. قسمت قبل مکمل این قسمتیه که دارید میبینید. اگه ندیدین پیشنهاد میکنم اول برید قسمت قبلی رو ببینید، بعداً برگردید قسمت 12 ببینید. این جلسه ما در قسمت 12 فصل 4، در واقع در آخرین قسمت فصل 4 دوره حسابداری مقدماتی هستیم و در این بخش از فصلمون هستیم که اینجا هم میتونیم ببینیم که قسمت آخره. موضوع این جلسه موضوع نحوه اصلاح اشتباهاته. میخوایم به این سوال پاسخ بدیم که خب اوکی، ما انواع اشتباهات رو شناختیم، اگر بخوایم اصلاحشون کنیم چیکار کنیم؟ به نظرم اول بریم بازم یه تقسیم بندی از اشتباهات ببینیم، یه تقسیم بندی خیلی کلی تر. ببینید بچه‌ها، ما به عنوان یه حسابدار یا در ثبت هامون اشتباه میکنیم یا در گزارشگیری هامون اشتباه میکنیم. حالا اشتباهات در ثبت میتونه مثلا عقبش این باشه یه سری محاسبات اشتباه شده بعد ثبتش اشتباه شده، یا مثلا تجزیه و تحلیل اشتباه شده که ثبت اشتباه شده. گزارشگیری هم یعنی این که از رو ثبت های انجام شده گزارشگیریمون اشتباه شده، ثبت ها درست بوده گزارشگیری اشتباه شده. و اگر ما در بحث گزارشگیری اشتباه کنیم باید چیکار کنیم؟ یعنی هر گزارشی از سیستم گرفتیم و اگر در تهیه گزارش اشتباه کردیم باید چیکار کنیم؟ خب این جلسه قراره به این سوال پاسخ بدیم دیگه. ببینید اگه ما فهمیدیم که از سیستم گزارش گرفتیم و سیستم درست بوده و گزارشگیری ما اشتباه بوده، تنها کاری که باید انجام بدیم بسته به گزارش که گرفتیم اینه که گزارشامون رو مجدد بر اساس اطلاعات درست اصلاح کنیم. گزارش چیز خاصی نیست، یعنی شما در یه سیستم ثبت میکنین و اگه مطمئن باشین سیستمی که ثبت کردین درسته، خب برگردید و دوباره یه گزارش جدید درست از سیستم بگیرید. پس تا اینجا جواب یکی از سوالامون رو فهمیدیم. اگه اشتباه ما در حسابداری در بحث گزارشات باشه، تهیه گزارشات، خب حالا این گزارشات تو اکسل بوده، پرینت گرفتیم، پی دی اف درست کردیم یا نحوه خاص دیگه گزارشمون رو درست کردیم، کافیه که برگردیم و اکسلمون رو اصلاح کنیم، دوباره پرینت بگیریم یا کارهای دیگه و دوباره به مدیرمون ارائه بدیم. گزارش درست کردن گزارش کار خاصی نداره، یعنی بهترین حالت اشتباه اینه که شما تو گزارشات اشتباه کنین که دوباره بتونید خیلی راحت گزارش رو بسازید و بدید به مدیرتون. مدیرتون ممکنه انواع اقسام مختلف گزارش رو بخواد، گزارش فروش بخواد، تراز آزمایشی بخواد، گزارش مثلا موجودی کالا بخواد، کالاهای نیازمند سفارش بخواد، گزارش از خط تولید بخواد، گزارش از مثلا موجودی بانکتون، صندوقتون بخواد، گردش بانک و صندوق بخواد، مغایرت گیری حسابا بخواد. خب همه اینا گزارش محسوب میشن و خیلی گزارش‌های دیگه مثلا اصلا دفتر کل البته نه اونا رو ولش کنید، و خیلی گزارش‌های دیگه مثل ترازنامه، مثل سود و زیان. و اگه ما متوجه این داستان بشیم که خب گزارشمون اشتباه بوده نه سیستم، خیلی راحت میریم دوباره گزارش رو میسازیم. اما اگه در ثبت ها اشتباه کنیم چی؟ ببینید ثبت های ذره قضیهش گسترده تر میشه، چون ما انواع اقسام ثبت داریم. یعنی اگه بخوایم انواع ثبت ها رو با هم دیگه ببینیم، ممکنه در سند حسابداری اشتباه کنیم، ممکنه در سایر ثبت های سیستمی و نرم افزاری اشتباه کنیم، مثل فاکتور فروش، مثل تسویه حساب، مثل محاسبات. ممکنه در تحریر دفتر روزنامه اشتباه کنیم یا ممکنه در تحریر دفتر کل اشتباه کنیم. یعنی دیگه اشتباهات ما از این 4 حالت خارج نیست، یا در ثبت سند حسابداری، یا در ثبت های سیستمی، یا در تحریر دفتر روزنامه، یا در تحریر دفتر کل ممکنه ما اشتباه بکنیم. میخوام دونه دونه هر کدوم از اینا رو براتون با مثال نحوه اصلاحش رو بگم.
اولش میشه اگه ما در ثبت سند حسابداری اشتباه کردیم چیکار کنیم؟ خب مثال اول میگه مؤسسه بامداد در تاریخ 8/12/1402 یک عدد ماشین حمله بستنی به قیمت 1,200,000 ریال از محل صندوق خریداری کرد. اگر به عنوان حسابدار این تجزیه و تحلیل این رویداد مالی رو اشتباه بزنیم و به یه همچین ثبت اشتباهی برسیم، اینجا اومده دارایی ثابتش رو بدهکار کرده که درسته، ولی تو آرتیکل بعدی اومده حسابهای دریافتنی رو بستانکار کرده، ولی باید چی رو بستانکار میکرد؟ صندوق رو بستانکار میکرد. اگر به همچین ثبت اشتباهی رسیدیم میتونیم یه همچین کاری بکنیم. میتونیم بیایم در ادامه وقتی متوجه شدیم یه ثبت اصلاحی بزنیم. بچه‌ها به این میگن ثبت اصلاحی، که تو ثبت اصلاحی دقیقاً عکس ثبت بالا رو میایم ثبت میکنیم، یعنی تأثیر سند حسابداری بالا رو میایم صفر میکنیم. اونجا اومده دارایی ثابت بدهکار شده، حساب دریافتنی بستانکار، اینجا حسابهای دریافتنی بدهکار، دارایی ثابت بستانکار. دقیقاً عکس همون رو زده، یعنی برعکس همون رو زده تا این تأثیرش صفر بشه. و در نهایت اومده یه ثبت صحیح هم زده دوباره. بهترین حالت اصلاح سند همینه، یعنی شما اگه ثبت اشتباه زدین اول یه ثبت اصلاحی بزنید بعد یه ثبت صحیح بزنید. ولی یه مدل دیگه هم میشه این کار رو انجام داد و غلط هم نیست، ولی پیشنهاد من این راهه، هم راحت تره، هم بروز خطا توش کمتره. همین که اگه فردا مثلا یه گزارش از ثبت اصلاحی بخواید از سیستم نرم افزاریتون بگیرید، چون تو شرح اسناد می‌نویسین ثبت اصلاحی مثلا سند فلان، خیلی راحت میتونید ثبتاتون رو جدا کنید و بهتره، به نظر من این کارو کنید. ولی اگه یه مدل دیگه هم خواستید بزنید میشه این مثال: مؤسسه حامی در تاریخ 4/8/1402 مبلغ 500,000 ریال از خلب قبلی خود رو از بانک سامان در محل بانک سامان از خانم معصومی دریافت کرد. اینا اشتباه میزنیم، به جای مبلغ 500,000 ریال مبلغ 5 میلیون ریال میزنیم از خانم معصومی. و اینجا باید چیکار کنیم؟ حالا ببینید شما میتونید در یک سند هم اصلاحش کنید و یه جا بزنید، به جای اینکه بیاد کل 5 میلیون رو برعکس بکنید، 4 میلیون و 500 رو برعکس میکنید، 500,000 ریالش میمونه و اون 500,000 ریال میشه ثبت صحیح ما، 4 میلیون و 500 میشه اصلاح سند ما. به همین شکل میتونید این کار رو انجام بدید، یعنی بیایید با اعدادش بازی کنید، با حساباش بازی کنید که این دوباره ثبت کردنه نشه و تعداد سنداتون کمتر بشه. ولی پیشنهاد میکنم روش اول رو برید، بهتره. خب این شد اصلاح سند. در اشتباه از سایر ثبت‌های سیستمی چیکار کنیم؟ بچه‌ها ببینید، اول بذارید با ثبت‌های سیستمی یه ذره آشناتون کنم. ببینید الان داستان اینجاست که ما در شرکت‌ها و مؤسساتی که وجود دارن دیگه نرم افزار حسابداری داریم. کمتر شرکتی رو شما پیدا می‌کنید از نرم افزار استفاده نکنه. ما تو نرم افزارهایی که الان وجود دارن فقط دیگه سند حسابداری ثبت نمی‌کنیم، بسته به امکاناتی که از اون نرم افزار حسابداری خریدیم ممکنه ثبت‌های دیگه هم بزنیم. چه ثبت‌های دیگه؟ خب بذاره بیشتر توضیح بده آقای رجبی. همینطوری هم میگه ثبت‌های دیگه. براتون مثال آوردم ولی این مثالا کامل نیست، یعنی انقدر زیاده که من فقط اون معروفاشو آوردم که بدونید. مثلا تو نرم افزار ما پیش فاکتور ثبت می‌کنیم، فاکتور فروش ثبت می‌کنیم، نه سند فروش ها، خود فاکتور فروش و کالا رو انتخاب می‌کنیم، تعدادش رو می‌زنیم، قیمتش رو می‌زنیم، تخفیفش رو می‌زنیم، مشتریش رو می‌زنیم و کامل تو سیستم ثبتش می‌کنیم. فاکتورهای خریدمون رو ثبت می‌کنیم، رسیدای دریافتمون، پرداختمون، خروج انبارامون، دیگه بهتون بگم رسید انبارهامون. خروج انبار میشه مثلا یه فرم خروج کالا از انبار، رسید انبار میشه رسید کالا به انبار. تو فصل حسابداری انبار بهتون میگم، مثلا فاکتور فروش رو تو حسابداری فروش بهتون میگم، رسید دریافت پرداخت رو توی حسابداری خزانه بهتون میگم. و محاسبات حقوق ممکنه تو نرم افزار انجام بشه، ممکنه قراردادهای پیمانکاری داخلش ثبت بشه. من البته بهتون بگم مثلا توی بحث این ثبت‌های سیستمی یه دوره پیشرفته هم خواهیم داشت، یه دونه که نه، دوره‌های پیشرفته خواهیم داشت برای مثلا حسابداری بازرگانی، حسابداری تولیدی، پیمانکاری، خدماتی
حسابداری حقوق دستمزد، حسابداری دارایی ثابت، دوره‌های مخصوص این کارم به صورت پیشرفته خواهیم داشت در آینده. عجله نکنید، فعلا در سطح تایتل و عنوان یاد بگیرید تا خیلی کاملتر بریم تو دل کار و بیشتر بهتون آموزش بدم. آره، تو نرم افزار میشه پس ثبت‌های قرارداد پیمانکاری زد، صورت وضعیت‌ها رو زد، صورت هزینه‌ها رو زد. میدونم که بعضی از این اصطلاحات شما آشنایی ندارید، نگران نباشید، فعلا در سطح همین که بدونین چی هستن، بدونین یعنی آشنا بشه چشمتون باشون کافیه. ضرایب پیمانمون رو بزنیم، دریافت پرداخت چکمون، وصول واخواست چکمون، سفارشات خرید خارجیمون، انتقال کالا بین انبارامون، تعریف فرمولای تولیدمون، ثبت سفارش تولیدمون، خرید دارایی، فروش دارایی، اسقاط دارایی و خب اینا همش تو نرم افزارها دیگه امروزه داره ثبت میشه. حالا اگه در سوال اینجا بود که در ثبت این موارد اگه ما اشتباه کردیم چیکار باید بکنیم؟ خیلی ساده است. ببینید، نرم افزار اگه داریم استفاده میکنیم و در نرم افزار ثبت اشتباهی رو داریم انجام میدیم، راه حلش اینه که بریم و نرم افزارمون رو باز کنیم و سند اشتباه شده رو تصحیح و ویرایش کنیم. نرم افزارهای حسابداری دیگه این امکانو دارن به ما میدن که ما اگه چیزی رو اشتباه ثبت کردیم اصلاح کنیم، یعنی نریم دوباره مثلا ثبت اصلاحی براش بزنیم، باز میکنیم سند حسابداریمون رو ویرایشش میکنیم، باز میکنیم فاکتور فروشمون رو ویرایشش میکنیم. دیگه اون داستان سند اصلاحی هست، یعنی نه که اون کاملا حذف شده باشه، ولی در شرایط خاصی هست که بهتون میگم. ولی الان دیگه کلا ما همه کارامون وقتی رو نرم افزار رو باز میکنیم، خیلی راحت اصلاحاتمون رو انجام میدیم. یه گزینه داره، سندمون رو باز کردیم، کلیک میکنیم، ویرایش میکنیم، درست میکنیمش و دوباره ذخیرهش میکنیم، تمام دیگه هیچ تمامی اشتباهات درست شد. خب اوکی، اینم از در واقع اشتباه در ثبت‌های سیستمی. اگه گزینه سوم رو بریم و اگه ما در تحریر دفتر روزنامه اشتباه کردیم باید چیکار کنیم؟ بچه‌ها رسیدیم به جاهای یه ذره خطرناک که یه ذره سخت اصلاح یه سری اشتباهات تو دفتر روزنامه و دفتر کل، ولی راهکار داره. الان بهتون راهکارشو میگم، اما خیلی سخته. بچه ها ببینید، خب نکته اول این که در دفتر روزنامه و دفتر کل یه سری اشتباهات هست که جبران نمیشه. بهتون گفته بودم چیا، یعنی برگردید به قسمت دفتر روزنامه دفتر کل. اگه یه سری جاها مثلا دیر کرد تو سفارش دفتر روزنامه، مثل شروع نشدن دفتر روزنامه از عدد 1، مثلا مانده منفی بانک و صندوق توی دفتر روزنامه یا دفتر کل، اینا اتفاق بیفته، دفتر که اصلا رده و جای اصلاح نداره. برای اینکه بتونید کامل متوجه بشین چه چیزایی باعث رد دفاتر میشه، حتما برید آیین‌نامه تحریر دفاتر رو بخونید. یه قانونیه، تو اینترنت سرچ بکنید آیین‌نامه تحریر دفاتر براتون میاد. اونو حتما مطالعه کنید که متوجه بشین چه چیزایی بی برو برگرد باعث رد دفاتر میشه. ولی یه سری اشتباهات هم هست، اگه ما اشتباه کنیم میتونیم اصلاح کنیم. مثلا این چیزی که الان دارید میبینید، مثلا ما یه سندمون رو اومدیم تو دفتر روزنامه زدیم، یه طرف اومدیم بدهکارش 1200 زدیم، یه طرف اشتباهاً زدیم 1500. اینو چیکار کنیم؟ ببینید، همونطور که خدمتتون گفته بودم، ما در دفتر تحریر دفتر روزنامه تا 3 تا اشتباه میتونیم انجام بدیم و اگر در این بخش ما اشتباه کردیم، این اشتباهات حالا قابل چشم پوشیه توسط ممیز و بهترین کاری که میتونید انجام بدید، نه غلطگیر استفاده کنید، نه مثلا مخدوشش کنید، نه کاری بکنید. اگه ترجیحاً با خودکار آبی بنویسید، مثل چیزی که من نوشتم. اگه اشتباه شد با خودکار قرمز یه خط بکشین و حتما جوری خطتون رو اینطوری بکشین که زیرش معلوم باشه، نه که خط خطی کنید خیلی بد بشه. یه خط بکشید، بالاش با قرمز صحیحش رو بنویسید و تا 3 تا خطا به این شکل میتونید داشته باشین. ولی باز حتما حواستون باشه که اون یه سری موارد قابل اصلاح نیستن، ولی مثلا یه اشتباهاتی مثل این میشه اصلاحش کرد، اونم تا 3 عدد. تحریر دفتر کلم به همین شکله. مثلا یه جا اگه شما مثلا تو این اسلایدا ببینید، اینجا مثلا مانده یه ردیف دوم اشتباه شده و 1,200,000 مثلا محاسبه شده، به جای اینکه بیاد 1,000,000 یه عدد بزرگتر بود اون شناسایی بشه. اینجا دوباره میتونیم با خودکار قرمز بکشیم، صحیحش رو بالاش بنویسیم و تا 3 تا خطا مورد قبوله
ولی در تحریر دفتر روزنامه و دفتر کل حتما پیشنهاد میکنم که آیین‌نامه تحریر دفاتر رو مجدد بهش سر بزنید و مطالعه کنید. سوالات متداول، سوالایی که شاید تو ذهن شما وجود داشته باشه. با توجه به اینکه تحریر دفتر روزنامه باید هر 7 روز و تحریر دفاتر کل باید تا 15 ماه آینده انجام بشه، طبق چیزایی که تو ویدیو بهتون گفتم، ممکنه بعضی اشتباهات حسابداری که در اون تاریخ کشف نشدن و عدم کشف اونا باعث ایجاد اشتباهاتی در تحریر دفاتر میشه. در این شرایط باید چیکار کنیم؟ بچه‌ها ببینید، خب اگر شما مثلا هر 7 روز یا هر ماه اگه نرم افزار داشته باشین دفتر روزنامه رو بنویسین و تو 15 به 15 هم دفتر کلتون رو تکمیل کنید، بعد مثلا 2 ماه بگذره متوجه بشین یه جا مثلا توی سندی اشتباه شده. اینجا ما دیگه نمیتونیم بریم دفتر روزنامه و دفتر کل خودمون رو خط بزنیم بعد صحیحش رو بنویسیم، چون کلی رویداد بعدش ثبت شده. اینجا باید چیکار کنیم؟ توی سیستم حسابداریمون ثبت سند حسابداری اصلاحی بزنیم که این سند اصلاحی هم بره دوباره تو چرخه و از سند حسابداری بره تو دفتر روزنامه، بعد بره تو دفتر کل تا مانده اینا هم درست بشه. یعنی راه حل صحیحش اینه که ثبت اصلاحی بزنیم. یادتونه گفتم تو نرم افزارا دیگه الان ثبت اصلاحی نمیزنن، میرن سند رو ویرایش میکنن، ولی همچنان ثبت اصلاحی کاربرد داره. کاربردش اینجاست، جایی که ما دفاترمون رو نوشتیم و دیگه دفاتر قابل تغییر نیستن، ما نمیتونیم بریم دفاترمون رو عددشون رو عوض کنیم. چیکار میکنیم؟ میایم سند حسابداری میزنیم، ثبت اصلاحی میزنیم و این ثبت رو دوباره منتقل میکنیم به دفتر روزنامه و دفتر کل. بهترین کاری که میشه انجام داد همینه، برای اینکه اشتباهاتی که کشف کردیم رو اصلاح بکنیم. سوال بعدی میگه با توجه به اینکه ما تا 3 خطا در دفتر کل و روزنامه میتونیم انجام بدیم، از طرفی دفتر روزنامه هر 7 روز و دفتر کل تا 15 نوشته میشه، کنترل و کشف اشتباهات سخته و همیشه احتمال خطا هست. شرکت ها چی کار میکنن که دفترشون رو تمیز و سالم مینویسن؟ بچه‌ها من میخوام یه چند تا جمله بعدی که دارم میگه همشاید تمامی حرفایی که تا الان زدم و زیر سوال ببره و بگید که یعنی چی. تا الان داشتی میگفتی دفتر روزنامه هر 7 روز، اگه نرم افزار داشته باشی هر ماه، دفتر کلم 15 به 15 باید نوشته بشه. بچه‌ها این یه داستانی هست، ما حسابداری شرکتیم و همیشه به عنوان یه شرکت باید به یه سازمانی به اسم سازمان امور مالیاتی پاسخ بدیم. سازمان امور مالیاتی از طریق یه شخصی به اسم ممیز یا حسابرس سازمان، اسمشون یعنی یه نفرن ولی به 2 اسم میشناسیمشون. شنیدین ممیز یا حسابرس؟ فرقی نداره، یه نفره. ممیز یا حسابرس سازمان ما رو کنترل میکنه. حسابرس یه شخصیه که میاد شرکت ما و هر چی بخواد از سیستم مالی ما باید بهش ارائه بدیم و طبق قانون باید دفتر روزنامه و دفتر کلمون طبق همون موعد ماه به ماه اگه نرم افزار داشته باشیم و 15 برای دفتر کل باید نوشته بشه. ولی روالی که الان شرکت ها دارن میرن اینه که کلن با توجه به اینکه نرم افزار دارن، تحریر دفتر روزنامه و دفتر کل خودشونو میذارن آخر سال انجام میدن، 1 بار در سال. به چه دلیل؟ به این دلیل که خب کلی اشتباه ممکنه تو سیستم باشه، برای اینکه از اشتباه جلوگیری بشه میان زمانی که حساباشونو کامل بستن، کنترلاشونو انجام دادن، ثبتای اصلاحیشونو زدن، تعدیلاتشونو زدن، محاسباتشون کامل شد، کنترلاشون انجام شد، اون موقع حساباشونو دائم میکنن و بعد میان دفاترشونو مینویسن، چیزی که عرف جامعه امروز ماست، برخلاف قوانینی که وجود داره. یعنی شما تو هر کلاس آموزشی برید حرفای جلسات گذشته منو میزنن، ولی وقتی وارد محیط کار بشه میبینی که نه، شرکت‌ها دارن سالانه مینویسن اینا رو. اما خب شاید تو ذهنتون این باشه اوکی اگه سالانه دارن مینویسن ممیزه گیر نمیده. ببینید ممیز زمانی متوجه میشه که شما اینا رو ماهانه نمی نویسید که بیاد به شما سرزده سر بزنه و دفاتر رو ازتون بخواد، چیزی که الان کمتر جایی اتفاق میفته. همیشه الان مثلا ممیزا با شرکت ها تعامل دارن، خودشون در جریانن، خیلی روی موضوعات سختگیری نمی کنن.
اما نیاییم با قطعیت حرفی بزنیم. ممکنه یه ممیز سختگیری هم بکنه. معمولا زمانی سختگیری میکنن که ما مثلا با ممیزمون، با حسابرسمون وارد یه درگیری بشیم. یعنی شاید همون اول این کار رو با ما انجام ندن و با ما تعامل داشته باشن، ولی به فرض مثال مثلا ممیزه میاد یه گزارشی از ما میخواد و ما شاید مثلا بگیم نه آقا این گزارش منطقی نیستش، فلان، اینو بهت نمیدم و اینا، و اون موقع ممیزه میتونه خب در کارهای بعدی خودش ما رو یکم اذیت هم بکنه. اذیت که نه، در واقع میتونه در قالب قوانین و مقرراتی که وجود داره از ما یه سری مطالبات داشته باشه و میتونه یکی از مطالبات این باشه که هر ماه از ما دفاتر بخواد. پس به عنوان حسابدار تا اون جایی که میتونید با ممیزتون تعامل داشته باشین، واردش درگیری نشین و سعی کنید که یه ارتباط سالمی داشته باشین و در واقع ممیز هم همیشه همکاری لازم و با شرکت ها به عمل میاره و طبق همون عرفی که وجود داره کارو پیش میبره. معمولا من تا الان که ندیدم ممیزی بخواد خیلی اذیت بکنه، بخواد برای شرکتی مشکلی به وجود بیاره، مگر اینکه میگم وارد یه سری حاشیه ها و حواشی بشه اون شرکت که من شخصا پیشنهاد نمیکنم. خواستم یه موضوع دیگه هم بگم، یادم رفت. این موضوع هم بگم حالا تا اون موضوع اگه یادم اومد. ببینید حسابرسا معمولا یا ممیزا سرزده هم نمیان، یعنی مثلا قبلش اعلام میکنن که من تو این تاریخ میخوام بیام، ولی اگه بخوان سرزده بیانم میتونم بیان و هر مطالباتی در زمینه دفاترتون داشته باشن حتی تا 10 سال قبل شما رو هم میتونن ازتون دفاتر بخوان، چون شما ملزمید که دفاترتون رو تا 10 سال نگه دارید. بچه‌ها موضوع آخر اینو میخواستم بهتون بگم. ببینید بحث دفتر کل و دفتر روزنامه برای هر شرکتی یه موضوع حیاتی و خیلی مهمه. نگهداری دفاتر یه موضوع واقعا مهمیه. یعنی شما حسابرستون بیاد امسال مثلا سال 1402 دفاتر سال 92 شما رو بخواد بعد بهش بدید و بهونه ای چیزی بیارید میتونه اذیتتون کنه، میتونه به هر حال طبق همون چارچوب قوانینی که وجود داره براتون یه سری مسائل به وجود بیاره. برای همین دفتر روزنامه و دفتر کل رو به عنوان حسابدار به مدیرتون پیشنهاد بدین که همیشه در امن‌ترین محل ممکن نگهداری بشه، چون یه وقت یکی بیاد یه برگه ازش بکنه، یه خطی روش بندازه، چه به صورت عمدی چه سهوی، مشکلی که در نهایت برای شما به وجود میاد برای شرکت شماست. اون شخصه هیچ پاسخگویی لازمی نداره و ببینید مثلا ممکنه به هر حال یه سری حوادث پیش بیاد، خدای نکرده آتش سوزی بشه، دزدی بشه، به هر حال ممیزا اونطور نیست که هم چیز نکنن، به اصطلاح همکاری نکنن و همیشه یه طرفه به موضوع نگاه کنن، ولی شما به عنوان یک شرکت یا یک حسابدار مسئول هستید که از اسنادتون نگهداری کنید تا کمترین حواشی و کمترین مشکلات براتون از نظر سازمان مالیاتی به وجود بیاد. خب اینم از این. امیدوارم که فصل خوبی رو با هم پشت سر گذرونده باشیم. من بچه‌ها تمام تلاشم این بود که توی فصل 4 که مربوط به رویدادهای مالی و تحریر دفاتر و سند و این داستانا هستش و تجزیه و تحلیل، واقعا سنگ تموم بذارم، اسلایدهای پاورپوینتی که براتون درست کنم اسلایدهای کاملی باشه تا شما به صورت حالا نه انیمیشنی بگم ولی به صورت اون فلشایی که براتون میکشیدم دونه دونه با اجزا و مراحل آشنا بشین و میخوام بدونید که تمام تلاشمو کردم که این کیفیت این فصل واقعا به حد اکثر خودش برسه و همین منوال رو هم ادامه خواهم داد برای فصلهای بعدی تا شما دوره حسابداری خوبی پشت سر بگذرونید. از شما انتظار دارم که اگر این دوره‌های آموزشی رو دیدین خوشتون اومد، این انتظار رو واقعا دارم ازتون در قبال این تلاشی که من برای شما انجام دادم برای این دوره‌های آموزشی، شما هم تلاشتون رو انجام بدید و این دوره رو به دوستان خودتون، به همکلاسی‌های خودتون، همکارای خودتون معرفی کنید تا اونا هم بتونن از دوره استفاده کنن و مجموعه حساب تیوب همینطور بزرگ و بزرگتر بشه و مخاطبین بیشتری داشته باشه. هرچی مخاطبین بیشتر باشه به هر حال تولید محتوای آموزشی ما هم به میزان بیشتری اتفاق میفته.
امیدوارم که فصل خوبی رو با هم دیگه پشت سر گذرونده باشیم. فصل 4 تموم شد و میرسیم به فصل 5. بچه ها از جلسه بعدی فصل 5 رو شروع می‌کنیم. فصل 5مون موضوعش رو حالا جلسه بعدی خودتون میبینید دیگه، بهتون نمیگم، ولی فصلیه که بیشتر رو تئوری ها در حسابداری تمرکز داره. فصل کوتاه و سبکیه ولی بسیار بسیار فصل مهمیه. حتما باید ببینین، چون یه سری تئوری ها در حسابداری پایه و اساس حسابداری و درک ما از موضوعات و اصول حسابداری رو شکل میدن و دونستنشون واقعا مهمه. خیلی ممنون که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردین. تا ویدیوی بعدی، تا فصل بعدی، شما رو به خدای بزرگ میسپارم. سابسکرایب کانال یوتیوب و نظر یادتون نره. خدا نگهدار.